و به نمایندگی از افغانستان و آرزوهای مردم افغانستان که عبارت از صلح و یک حکومت عادل است دفاع میکند. باید به طالبان و همه کسانی که طرفدار اونا هستند بگویم که وارد شدن طالبان در پنجشیر به هیچ صورت به معنای پایان جنگ نیست، بلکه این آغاز جنگ است. من متیقن هستم که مجاهدان و مقاومتگران و فرزندان با ایثار شما برای دفاع از ارزش‌ها ناامید شما تا پای جان می جنگند. در این زمان می خواهم که کشورهای جهان و سازمانهای بین المللی حکومت طالبان را به رسمیت نشناسند. این حکومت متعصب، متحجر، مرتجع و یک قومی به خواست و اراده ملت افغانستان به وجود نیامده، بلکه بر اساس زور، تجاوز و به خاطر دفاع از منافع کشور خارجی به نام پاکستان به قدرت رسیده است. نکته دیگر این که از تمام کشورهای جهان و به خصوص کشور و سازمانهای خیریه تقاضا میکنم برای مردم پنجشیر به خصوص زنان و اطفال و کودکان یا مشکل گرسنگی، مشکل ادویه و حتی شیر خشک کودکانشان نیازمند هستند کمک کنند. طالبان ستمگر راهها را بر سر مردم پنجشیر بستند. کاری که مشرکین قریش با مسلمانان در شعب ابو طالب کرد، امروز این گروه به نام مسلمان در حق مردم پنجشیر ادا میکنند و اجرا میکنند. یک بار دیگر به شما اطمینان میدهم که مقاومت ادامه دارد و ادامه خواهد یافت تا زمانی که همه فرزندان صدیق کشور زنده هستند. من به زودی یک قیام ملی را و یک قیام عمومی را در سر تا سر افغانستان بر علیه طالبان اعلام میکنم. از این طریق میخواهم به تمام مردم افغانستان، مجاهدان و مقاومتگرانی که در هر گوشه افغانستان است بگویم که برای یک قیام عمومی و ملی در سر تا سر افغانستان آماده باشند. من تاریخ این قیام را از طریق همین رسانه ها اعلام خواهم کرد و آرزو دارم که این پایان کار یک گروه مزدور و اجنبی و دست نشانده باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نعره تکبیر!